یاد دارم ز شاعری شبگرد، داستان شبی که با او بود. گفت پیش فروغ بودم و بود شمع جمعی خراب و دودالود. چشمهای سیاه خوش نگهش رازگوی درون پاکش بود. پاکبازی، صفا، بیازاری نقش بر روی شرمناکش بود. سبز روی میان بالایی، میهمان دوستی، کرامت خوی، داشت دو دیده سیاه و درشت، بیگنه، مهربان، مروت جوی. در دو چشم سیاه او خواندم کان صنم را سپید کاری نیست. در نگاه غریب او دیدم که نشان امیدواری نیست. آن بت شرم روی آهو چشم، چشم معصوم بیگناهی داشت و از پی طرح بیگناهی خیش، بیگناه شرمگین نگاهی داشت. گرم، خاطر نواز، سحرآمیز، بهتر از شعر او صدایش بود. نشنیدم ز نای هیچ کسی شور و حالی که در نوایش بود. گفته بودم به طرز طنز و هجا ناروایی که نه سزا بودش. هیچ از آن گفته رنجشی پیدا نه به دیده نه در صدا بودش. خواستم تا روم، گرفتم دست، گفت بنشین مرو بمان دیر است. گفتمش ترس استراب پدر، بیم تشویش مادر پیر است. بهر من قصه درازی گفت زن شب تلخ شاعر شبگرد. بگذرم زن حدیث و بگذارم قصه عشق و تلخ کامی و درد. حال اهل هنر در این دفتر بیشمارند و در نمی گنجند. قصه ها دارد این دیار غریب که در این مختصر نمی گنجد. از خزنده، پرنده، آب، درخت، هرچه اینجاست از نبات و جماد، هر یکی را حکایتیست شگفت، هر کسی را حکایتیست به یاد. زرد قمری حکایتی دارد کان حکایت ز حال ما گوید. بر سر شاخسار گردوبن هر زمان یوسفی بیا گوید.